سلام عزیزان، امیدوارم که روز خوبی داشته باشین. امروز میخوام به شما این مدل عروسک مکرومه رو آموزش بدم که میتونه به عنوان گیفت برای مراسم عقد یا هدیه مورد استفاده قرار بگیره، یا حتی اگر سرش رو به جاسویچی متصل کنی میتونه یه جاسویچی یا جاکلیدی خیلی بامزه بشه. خب برای شروع کار ما به یه مقدار کنف احتیاج داریم. به عنوان حالا من تو این عروسک از نخ مومی استفاده کردم برای این نوع عروسک. من از این نخ استفاده کردم برای موهای این عروسک، ولی تو یکی میخوام از کنف به عنوان موش استفاده بکنم. خب این کنف رو میایم تیکه تیکه میکنیم و از هم بازش میکنیم. حالا فکر کنیم الان من به قطعات مساوی تقسیم میکنم. خب و بعد اینها رو از هم باز میکنیم. اینا در واقع موهای این عروسک ما رو تشکیل میده. خب من این کنفا رو اصلا باز کردم که ویدیو خیلی طولانی نشه. پس اینها در واقع موهای عروسک ما رو تشکیل میده. شما میتونید از هر چیز دیگه استفاده کنید. اگر خود نخهای مکرومتون رو در واقع بازش کنید، این عروسکتون موهاتون صاف میشه. ولی خب کنف چون یک مقدار بافتش زبره یه موهای فر میده دیگه. این سلیقه‌ایه، بیس کارو من دارم آموزش میدم. با یکی از این کنف ها وسط موها رو گره میزنی محکم. به این صورت. بعد دو سر این نخی رو که وسط اینا رو گره زدیم از داخل مهرمون عبور میدیم. خب تا اینجا قسمت سر عروسک ما درست شده. بعد کاری که باید بکنیم اینه که یه نخ سمی برمیدارم میذارم وسط عروسکم و دو سر این کنف رو باز گره میزنم. خوب گره بزنید که کاملا محکم باشه. من برای محکم کاری یه مقدار چسب اینجا میزنم چون میخوام اضافه هاشو برش بدم.
تا اینجا شد یک چنین چیزی. حالا برای قسمت لباسش ما نیاز داریم به نخهای 5 میل. من تقریبا 8 تا نخ 5 میل 30 سانتی برش دادم. اینا رو دوباره درست مثل موها باید از هم بازش کنیم. با استفاده از یک شونه دندونه‌ای شما به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. من یکیش انجام میدم، بقیهش رو خودم انجام میدم تا وقتتون رو خیلی نگیره. بقیهش رو هم همطور باز میکنیم. این لباس عروسک ما رو تشکیل میده. خب من این نخها رو از هم باز کردم. این نخها همونجور که میبینید لباس عروسک ما رو تشکیل میده. خب من این رو میذارم وسط این نخها رو تقریبا پیدا میکنم و گره میزنم. تا قبل از گره زدن یه نخ 3 میل دیگه هم این بین میذارم. در واقع پاهای عروسک ما رو تشکیل میده. بذارم قشنگ وسط این نخ 3 میلو و محکم گره بزنم. خب از این بالا میایم محکم میبندیم. همون روش بنداق کردنه که بهتون یاد داده بودم. نخو میذاریم روش، یه حلقه درست میکنیم و پس چی شد؟ یه حلقه درست میکنم، این تاشو میذارم بیرون، این سمت نخ رو دور عروسک میپیچم محکم.
انتهاش رو از داخل این حلقه رد میکنم و از بالا میکشم که این بره زیر و اضافهش رو قطع میکنم با قیچی. این شد تا اینجا. عروسک ما. انتهای دستاش رو یه گره معمولی میزنیم. این شکلی. این ورش رو هم به دستش من گره زدم. حالا میرسه سراغ دامنش. این نقایی که بعدا اضافه کردیم اینا پاهاش رو تشکیل میده. این پاشو یک اندازه کنم. اینا رو میزنم کنار که قاطی نشه با دامنش رو خوب شونه میکنم و بعد با قیچی تنظیمش میکنم. دو تا گره پاهاش رو هم میزنیم، انتهای پاهاش رو. و اضافه‌اش رو قیچی میکنیم. همچون که می‌بینید موهاش اصلا فرم قشنگی نداره. توی این مرحله با استفاده از چسب میایم و خلال اندام موهاش رو به پشت سرش خوب میچسبونیم.
بعد موهاشم یه نظمی میدیم بهش اگه کوتاه بلنده. من یکم دامنش رو کوتاه‌تر کردم چون احساس کردم دامنش زیادی بلند بود، پاش زیادی درازتر بود. یه ذره دامنش رو کوتاه‌تر کردم. حالا میخوام موهاش رو از پشت ببندم که بهتر بایسته. از جلو تنظیمش میکنم با همون نخی که دور کمرش رو قنداق کردم. میخوام موهاشم از پشت ببندم. اینم از عروسک ما. امیدوارم که این آموزش هم دوست داشته باشین و مورد استفادهتون قرار گرفته باشه. تا ویدیوی دیگه، خداحافظ.